از یک نسبت عیسی عزیز، از نسبت حضرت زهرا عزیز، نور چشم رحم للعالمین، آن امام اولین و آخرین، آنک جان در پیکر گیتی دمید، روزگار تازه آیین آفرید، بانوی آن تاجدار حلاتا، مرتضی مشکل کشاشیر خدا، پادشاه و کلبی ایوان او، یک حسام و یک زرا سامان او، مادر آن مرکز پرکار عشق، مادر آن کاروان سالار عشق، آن یکی شمع شبستان حرم، حافظ جمعیت خیرآرام، تا نشیند آتش پیکار و کین، پشت پا زد بر سر تاج و نگین، وان دگر مولایی ابرار جان قوت بازویی، احرار جان در نوای زندگی، سوز از حسین الحق حریت، آموز از حسین سیرت فرزندها از امت، جوهری صد و صفا از امت، مزرع تسلیم را حاصل به تو، مادران را اسوا کامل به تو، بر محتاجی دلش آنگون سوخت، بایودی چادر خود را فروخت، نوری و آتشی فرمان برش، گام رضایش در رضای شورش، آن ادب پرورد صبر و رضا، آسیا گردان و لب قرآن سرا، گریه او ز بالین بی نیاز، حور افشاندی به دامان نماز، اشک او برچید جبریل از زمین، مچ و شبنم ریخت بر عرش برین، رشت آیین حق زنجیر پاست، پاس فرمان جناب مصطفی است، ورنه گرد تربتش گردیده می، سجدها بر خاک او پاشیده می،